سلام، با اخبار امروز جمعه 29 سپتامبر من طاهر سفر شما را از استودیوی رادیو آزادی از پراگ همراهی میکنم. در ابتدا عنوان چند از خبر و گزارش ها. یک وکیل مردمی روسیه کمک کشورش به طالبان را رد کرد ولی گفت بد نیست اگر روسیه سازمان های مخالف به گروهی به نام دولت اسلامی را دستگیری کند. دادستانی تاجیکستان به شکایت شکنجه 3 ساکن ناحیه یاوان در بازداشتگاه دوشنبه باور ندارد و میگوید پرونده باز نمی کند. یک گروه دانشجویان تاجیک میگویند به جای تجربه آموزی در دانشگاه روسیه 4 ماه به کشت و کار و جمع‌آوری کارتاشکا و گاوجوشی مشغول بودند. در یک نشست در شهر دوشنبه یک وکیل مردمی روسیه گفت فکر خوب است اگر کشورش به هر سازمانی رقیب با گروهی به نام دولت اسلامی کمک کند. فرانس کلینسویچ معاون اول رئیس کمیته دفاع و امنیت شورای فدراسیون روسیه در این باره روز 29 سپتامبر با رادیو آزادی سخن گفت. وی گزارش‌ها درباره کمک روسیه به طالبان را رد کرد ولی گفت طالبان همچنان دشمن روسیه هستند. اما فکر جالب است که روسیه برای مقابله با گروه دولت اسلامی رقیبان این گروه را تقویت دهد. پایان اقتباس. سال 2016 نمایندگان خدمات جاسوسی آمریکا گفتند که مسکو گروه طالبان در افغانستان را با پول و اسلحه تامین می‌کند. روسیه این ادعاها را رد کرده است. یک ساکن ناحیه یاوان میگوید مدت طولانی است تلاش دارد ثابت کند که ماموران میلیسا فرزند او را شکنجه کردند تا گناه را اعتراف کند. سیفالدین اسلاموف میگوید پسرش را مجبور کردند اتهام قاچاق مواد مخدر را به گردن بگیرد. حامیان حقوق هم گفتند ضمن بازداشت و بازپرسی این متهمان به جنایت از جمله فرزند سیفالدین اسلاموف را ماموران میلیسا به قانونشکنی های زیاد راه دادند. در این باره شادمان یتیم گزارش می‌دهد. سیفالدین اسلاموف ساکن ناحیه یاوان 8 ماه باز برای اثبات شکنجه فرزندش مبارزه می‌برد. با مکتوب‌های وی گاه جواب رد داده می‌شود و گاه بی جواب ماندند. با پروکراتور نگرالی شکایت کردم که مثلا چه ارزی مرا نمی‌پرسند. پسر سیفالدین اسلاموف جانبک سیفالدینوف همراه چند نفر از ساکنان ناحیه یاوان در اول‌های ماه فوریه همین سال با گمان خرید و فروش حشیش از طرف کارمندان شعبه کارهای داخلی ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه در منزل زیستش بازداشت شده است. بعد از بازپرسی نسبت نسیم کوکیف، یاسین میلیکوف و جانبک سیفالدینوف پرونده باز کرده دیگر بازداشت شده ها را رها می‌کنند. آنها با گمانی به معامله غیرقانونی صاحبیت کسی دیگر دادن واسطه های نشعه‌دار یا ماده های پسیخوتراپی با مصلحت پیشکی متهم دانسته می‌شوند. این افراد روز 7 اپریل در اولین روز مرافعه دادگاه به دادرس گفتند که جریان تفتیش و بررسی قضیه آنها با نقض حقوق انجام شد و اعتراف گناه تحت شکنجه حاصل شده است. دیگه گفتم دهم شکست سر داد نگاه کردن خندیدن باید همون کار کرد همون کار چه زد با درآمد اینجا. این خدایبردی کوکیف پدر نسیم کوکیف را به دنبال پسرش کارمندان شعبه کارهای داخلی ناحیه شاه منصور بازداشت کرده بعد از یک شبانه روز رها کردند. این 3 گمانبر از دادرس خواستند شکایت شکنجه شدن آنها را جدی گرفته 4 خادم پلیس شعبه امور داخلی ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه را به جوابگری جلب کنند. شریف جان سید علیف دادرس دادگاه ناحیه شاه منصور روز 11 اپریل در صحبت با رادیو آزادی گفته بود به خاطر رسیدگی به این قضیه دادستانی را موظف کرده است. از دادستانی شهر دوشنبه در صحبت بدون میکروفون به ما گفتند که شکایت نزدیکان این 3 نفر درباره شکنجه اثبات نشده است و از این خاطر نسبت کارمندان کارهای داخلی ناحیه شاه منصور پرونده نگشوده‌اند. وکیلان دفاع آنها میگویند که در وقت بازداشت و بازپرسی گمانبران حقوق آنها نقض شده است. ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه شام پنجشنبه با سفر کاری وارد انقره شد تا درباره همکاری‌های دوجانبه و وضع سوریه و عراق با رهبران ترکیه صحبت کند. در آستانه سفر پوتین رجب طیب اردوغان رئیس جمهوری ترکیه به روزنامه‌نگاران گفت ممکن است کشورش برای نظارت اوضاع و جلوگیری از ناامنی به ولایت ادلیب سوریه سربازان ترک را بفرستد و آنجا مستقر کند.
روز پنجشنبه بعد ملاقات با پرزیدنت ترکیه رجب طیب اردوغان در شهر انقره، ولادیمیر پوتین پرزیدنت روسیه گفت که تمام شرایط برای ختم جنگ داخلی در سوریه فراهم آورده شده است. به قول رهبری روسیه، مسکو، انقره و تهران در تنظیم منطقه‌های بدون تنش همکاری دارند. Фактически созданы необходимые условия для прекращения братоубийственной войны в Сирии. برای ختم جنگ برادرکش، محو تروریستان و احیای آسایشته و بازگشت مردم سوریه به خانه‌هایشان تمام شرایط فراهم آورده شد. این برای اهل عالم مهم است. ما شرایط بازگشت فراریان را فراهم می‌آوریم. Мы создаем условия для возврата беженцев, возврата их домой. رهبری روسیه تصدیق کرد که با همتای ترکیه‌اش نظرخواهی در مورد استقلال کردستان از عراق را بحث کرده است. درباره رفراندوم که در آن اکثر کردهای عراق استقلال از بغداد را دستگیری کردند، پوتین تفصیلاتی نداد و از حاضرین خواهش کرد به اظهارات وزارت کارهای خارجی روسیه بار دیگر نظر کنند. رهبری ترکیه رفراندوم را خطای محض حکومت مختار کردستان عراق نامیده، افزود که باید از خطاهای بزرگتر جلوگیری کرد. در مورد تمامیت ارضی عراق و سوریه به موافقت رسیدیم. متاسفانه در همین اواخر وضع منطقه ما خیلی نازک شده است. رفراندوم از نقطه نظر سرقانون عراق و قانون‌های بین المللی مشروعیت ندارد. متاسفانه با برگزاری این نظرخواهی حکومت محلی به خطای بزرگی راه داد. اردوغان افزود که در مسئله ضرورت حفظ تمامیت ارضی سوریه و عراق رهبران دو کشور هم فکر می‌باشند. از مسائل تاجیکستان صحبت میکنیم. گروه از دانشجویان تاجیک که برای تجربه آموزی استحصالی به یکی از دانشگاه‌های روسیه رفتن میگویند در مدت 5 ماه فقط به کارهای کشاورزی مشغول بودند، هیچ درس عملی را هم ندیدند. خود دانشجویان با ارسال ویدیو از محل کار و اقامتشان به رادیو آزادی گفتند در مدت 4 ماه فقط به کشت و کار مشغول بودند. باید دانشگاه داشته ندیدیم، شهر چیلر مثل داشته ندیدیم، یکون جورا دیدگی نیستیم. 4 ماه فقط هم بین یک جنگل در بریگاول میگن که چیلر مثل 170 کیلومتر دوره مون در بین یک جنگل نقش لو خیلی اینجا فقط همون پول زمین. در عموم 27 دانشجوی تاجیک بر اساس شرطنامه با دانشگاه دولتی کشاورزی به اورال رفتند و میگویند دادگاه آنها را برای کاری غیر قانونی جریمه بست و حالا باید به تاجیکستان برگردند. در دانشگاه روسی به رادیو آزادی گفتند که یک هفته اخیر دانشجویان تاجیک را به تحصیل جلب کردند ولی آنها باید به زودی به دوشنبه برگردند. در تاجیکستان بعد 4 سال اجرای برنامه به پایان رسید که هدف از آن بهتر کردن تعلیم و تدریس در مکتب ها است. با نظرداشت دانش پست محصلان و تعداد زیادی معلمان کم تجربه، 4 سال پیشتر با کمک آژانس رشد بین المللی آمریکا در تاجیکستان برنامه را شروع کردند که هدف نهایی آن بهتر کردن سواد و دانش بچه ها بود. همین هفته در دوشنبه از دستاوردهای برنامه نتیجه گیری شد. برنامه بهتر کردن سطح خوانشی کودکان در تاجیکستان نتیجه داده است. در چهارچوب برنامه بیشتر از 17,000 آموزگار شیوه های معاصر تعلیم از جمله برنامه ریزی درس، تشویق درست کودکان به خوانش را آموختند. بیشتر از 250,000 دستور تعلیمی و کتاب نیز با زبان های روسی و تاجیکی نشر کردند. برای آموزگاران موادهای نوی تعلیمی تهیه کرده شدند که از این موادهای تعلیمی امکانیت دادند که آموزگاران مستقلانه آموزش نموده آنها در روند فعالیت کسبی خودشان از این اصول و از این متدها استفاده برند. در چهارچوب برنامه آژانس رشد بین المللی آمریکا نه فقط سطح تعلیم در مکتب‌ها را بهتر کردند بلکه برای کودکان اردوگاه و تئاترهای سیار تشکیل نمودند. امیدوارم این همه برای آماده کردن نسل آینده شاگردان و استادان، معلمان و مهندسان برای تاجیکستان زمینه قوی می‌گذارد. بالا بردن سطح تعلیم در تاجیکستان یکی از اولویت‌های کار آژانس رشد بین المللی آمریکا است. برای اجرای برنامه بیشتر از 10 میلیون دلار خرج کردند. عین زمان در کشور چند برنامه دیگر برای بالا بردن سطح تعلیم و دستگیری مکتب‌ها در روستاهای دوردست اجرا می‌کنند.
طبیبان تاجیک میگویند در بین کودکان در کشور بیماری فشار کاسه‌خانه سر زیاد شده است و مادران زیادی هستند که برای معالجه فرزندان بیمار سرگردان میشوند. همکاران ما در دوشنبه سریناز روح الله و شعله عبدالله به چند شفاخانه رفتند و سبب‌های این بیماری را از متخصصان و طبیبان پرسیدند. طفل اقبالای نورخولوواро дар тавalludxona тавассути дастгоҳи махсус ба дунё оварданд. ҳангоми таваллуд рагҳои борики хунгарди мағзи сари тифл зарб хӯрда кафиданд. аввал ҳар мохта личина кардем, баъд 3 мохта личина кардем. лелнобат рафт ина қарб 2 сол 3 сол инҷода личина кардем. фоидааш камайда, бисёр фоида несте. طبق آمار رسمی در تاجیکستان هر 4 کودک تا 7 ساله مبتلای فشار کاسه‌خانه سر هستند. استرس یا فشار روانی وضع ناخوب زندگی زنان حامله، یعنی خوراکی کم غذا و جنجال‌های اویلوی، تاثیر کاری وزنین، کسلی‌های جوغر و کمخونی و تولد مشکل زنان حامله هنگام زایمان از عامل‌های اصلی این بیماری گفته می‌شود. طبیبان تشخیص کردند که ایراده هنگام حامله‌داری گرفتار حالت شدید فشار روانی بوده است. از این سبب کودکش با فشار کاسه‌خانه سر به دنیا آمد. وقت تولد شدن خیلی گریه میکرد، چقدر گریه میکرد. خیلی بردیم دکتر گفت که دیر کردین 3 ماه ما نفهمیدیم ده خپکش بوده ده و یا چرا بنوی با بردیم که گفت که گذراندگی این 3 ماه شد نآورده. طبیبان میگن حالت روانی زن در زمان حامله‌داری در بسیار حالت‌ها کودک را معیوب میکند. در وقت حاملگی بسیارتر مادرها یعنی عصبانی هستند، غذای خوب نمیخورند، وقت و ساعت استراحت ندارند، رژه را درست اداره نمیکنند. همین سببا میتواند شود. عصبشناسان میگویند نشانه‌های این بیماری زیاد است. اگر بعضی کودکان در این حالت بسیار آرام باشند، بعضی دیگرشان زود خشمگین میشوند یا در بعضی موردها خروج آن در سالهای اول پیدایش نامعلوم میماند و بیمار بودن کودک زود احساس نمیشود. رجب گل یتیمووا پزشکی که تجربه کاری 40 ساله دارد میگوید استعمال داروهای زیاد و ضررآور در دوره‌های 3 ماهه اول حامله‌داری با کاسه‌خانه سری جنین هنگام رشد تاثیر می‌گذارد. که نه حامله شدگی تا 20 تا 15 تا دارو ما حساب میکنن می‌نویسن. باید داروها ارگانیسم کودکی درون بطن بودگی چقدر تاثیر میرسوند بعد اینو متولد کردن ممکن. خودش دمو نقصان‌های مادرزادی زیاد شدگی. در امریکا ستاره جورج هریسون یکی از معروفترین آوازخوان‌های گروه بیتلز را به فروش می‌گذارند. آوازخوان آمریکایی از ایام جوانی تا پیریش به این ساز موسیقی که در تاجیکستان هم از آن استفاده می‌کنند توجه داشت و آن را می‌آموخت. مومن احمدی در این باره گزارش می‌دهد. در لس آنجلس ستاره یکی از هنرمندان گروه معروف بیتلز جورج هریسون فروخته می‌شود. تشکیل کنندگان مزایده امیدوارند که نرخ نهایی ستار از 50 تا به 100 هزار دلار خواهد رسید. در سالهای 60 قرن گذشته زمانی که گروه بیتلز در سراسر دنیا شهرت پیدا کرد، ستار هم همین گونه معروف گشت. هاریسون این اسباب را در سال 1965 خریده بود. بعد نشر آهنگ نرویجین فود از سوی بیتلز بسیاری ها به آموزش دین و فرهنگ هندی روی آوردند. از همان وقت حیات موسیقی هاریسون هم دیگر شد. صاحب این ستار جورج دراموند یکی از نزدیکان همسر جورج هاریسون است. هاریسون بعد ازدواج با خانم پتی بوید ماهی اصلش را در خانه دراموند در باربادوس گذرانیده به نشان احترام از مهمان نوازی به او ستارش را تحفه کرد. هاریسون تا وفاتش در سال 2011 هم به نواختن ستار محبت خاص داشته، از جمله با ستارنواز مشهور هندی روی شنکر همکاری کرده است. و بیننده گرامی تمام گزارش‌های این برنامه را می‌توانید در وبسایت azadi.org ببینید. به طور علاوه در کانال آزادی ویدیو در یوتیوب نیز می‌گذاریم. در گروه رادیو آزادی در ادنا کلاسنیکی هم ویدیوها را می‌توانید تماشا کنید. در فیسبوک اگر هستید آنجا با نام رادیو آزادی صفحه داریم، ویدیوها آنجا نیز گذاشته شدند و بسیار سپاسگزاریم که امروز هم با ما بودید. فراموش نکنید روز دوشنبه برنامه نو تقدیم می شود و روز و هفته شما خوش.